راستش هر اتفاقی که افتاده رو فراموش کن لطفا. من قبول دارم که سنا اشتباه کرد. ما هم خیلی اشتباهات کردیم. ما رو ببخش پسرم، ما رو ببخش. بهت التماس خاله میکنم. دارین چی کار میکنی؟ پسرم، من بزرگ تو هم. جای مادرتم مگه نه؟ شما اصلا حق بزرگ بودن رو به جا نیاوردید. در ضمن کار از عذرخواهی گذشته. اومدم اینجا وسایل سنا و مهریه‌ش رو براش بیارم. نه پسرم، این کارو نکن. پسرم این کارو نکن. خواهش میکنم لطفاً این کارو نکن. بس کنین. پیش این آدم التماس نکنین و بیشتر از این تحقیرم نکنین. ساکت باش سنا، تو ساکت باش. بذارین امروز حرف بزنم. این آدم هیچ وقت لیاقت اعتمادمو نداشت. اشتباه از تو نیست، اشتباه از منه که به آدم عوضی و پستی مثل تو اعتماد کردم. تو پشت سر من با مریم بهم خیانت کردی. دارم سعی میکنم همه چی رو درست کنم. ساکت شو سنا، ساکت شو. مشکلات ما رو بیشتر از این نکن. برای من دیگه هیچی مهم نیست. نفرینم پشت سر هر دوتاتونه. هیچ وقت توی زندگیتون خوشحال نمیشین. میدونی توی قلبم هنوز یه حس‌هایی بود که شاید در حقت ظلم یا بی‌انصافی کردم. اما نه، تو لیاقت منو نداشتی. وحید ملاحظه مامانتو نکردی. هرچی از دهنت در اومد گفتی. اون 40 متر زبونتو نتونستی کنترل کنی. میخواستم یه راه حل جدید پیدا کنم ولی تو خرابش کردی. همه یه پلای پشت سرتو خراب کردی سنا. خدایا تکلیف بچه هم چی میشه؟ من باهاشون چی کار کنم؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.